مخاطبین از رسانه پشت پرده ماجرای فیلم استاندار سابق یادتونه میگه که منم تویی وای گلزار جابجا کرد. درود به مخاطبین عزیز، بنده امین فردین خوشحالم که به همراه تیمم بار دیگه با یک برنامه پشت پرده دیگه با شما هستیم. امیدوارم که هر کجا این کره خاکی که هستید و صدا و تصویر من رو میبینید و میشنوید حال دلتون خوب باشه، جیبتون پرپول باشه، سالم و سرحال باشید و اگر کانال یوتیوب برنامه پشت پرده رو سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید و برای ما کامنت بذارید، چون قصد داریم که در برنامه پشت پرده افشاگری های فوتبالی هم داشته باشیم و همونجوری که در تیتر برنامه هم دید و زدید روی این ویدیو میدونید که موضوع این قسمت برنامه پشت پرده در خصوص پشت پرده مافیای فوتبال ایران و ماجرای قرارداد بیرانوند با باشگاه پرسپولیس و مذاکراتش با باشگاه استقلال هستش و یک گریزی هم به ماجرای سرمربی شدن این چهره جواد نکونام هم خواهیم زد و موضوعات مختلفی رو بررسی خواهیم کرد که امروز راجع به موضوعات و پشت پرده‌اش به شما میگیم، چون خیلی برای من کامنت و دایرکت اومده که آقا وضعیت بیرانوند چی میشه. به حال ما طرفداران و هواداران فوتبالی کم نداریم و البته خیلی دوست دارن که راجع به این موضوعات افشاگری بکنیم که من یه چند وقتی قصد داشتم که این کارو بکنم و راجع پشت پرده‌های حتی مافیای سایت‌های شرط بندی و قمار هم به شما بگم که توی دبی مستقر هستن و لابی میکنن با یک سری از بازیکن‌ها و مربی‌های فوتبال هم در لیگ برتر و هم در لیگ‌های پایین‌تر نتایج مسابقات فوتبال رو دستکاری میکنن و مبالغ میلیاردی به جیب میزنن. به عنوان مثلا بودجه یک تیم دسته اولی، حالا میرسیم به عریضه بیرون، ولی خب همه اینا برمیگرده به موضوعات مالی. بودجه تیم دسته اولی الان در حال حاضر توی ایران از 7 میلیارد 6 میلیارد شروع میشه میره بالا. شما حساب بکن مثلا ما میگیم 10 میلیارد میشه 200,000 دلار. کافی که اون باشگاه لیگ یکی تنها توی 3 یا 4 تا مسابقه لیگ خودش، یعنی توی همون لیگ یک، نتایج بازی‌ها رو به نفع خودش تغییر بده، مثلا 5 تا گل بخوره، 6 تا گل بخوره و توی یک شب به راحتی، حتی در یک بازی میتونن به راحتی بودجه یک سال اون باشگاه رو تامین بکنن. میدونید که اکثر این سایت‌های شرط بندی و قمار، حالا فکر نکنید که یه سری که این فاضلابای مجازی تبلیغ میکنن و نه، یه سری از سایت‌های معتبر که حتی مجوز دارن توی کشورهای اروپایی هم شما میتونید برید بازی‌های لیگ برتر ایران داخلشون شرط بندی بکنید، مثلا بازی استقلال و پرسپولیس، حتی لیگ یک و جای مختلف شما میتونید اونجا آنلاین شرط بندی بکنید، به راحتی پوله به دست میاد. این اتفاق حتی برای تیم‌های لیگ برتری، برای باشگاه استقلال و پرسپولیس بعضا اتفاق میفته، نیمه اول پنالتی بدن، نیمه دوم پنالتی بدن، نیمه اول برنده بشن، نیمه دوم برنده بشن و این موضوعات اتفاق میفته. اما ماجرای بیرانوند هم همچین بی‌ربط به موضوعات مالی نیست. بیرانوند اونجوری که گفته شده بوده 15 میلیارد تومان سال گذشته مبلغ قراردادش بوده و هیئت مدیره باشگاه پرسپولیس تصمیم گرفته بوده که همین مبلغ قرارداد رو هم برای سال دوم حالا با یه افزایش درصدی مثلا 10% بهش بده. اما خب بیرانوندی که دروازه‌بان فیکس تیم ملی و باشگاه پرسپولیس 2 تا جام جهانی رو تجربه کرده و بازی تو لیگ‌های معتبر اروپایی رو هم تو کارنامه‌اش داشته، این مبلغ زیاد بهش حال نمیده. البته باید هم به نوعی مقایسه بکنیم با قیمت‌های فوتبالی. اون پارسالی که دلار 30,000 تومان بوده شاید این مبلغ یه مبلغ خوبی میشده، اما امسالی که $1 میشه 50,000 تومان، طبیعتاً اینها مبالغ بیشتری رو میخوان، چون پولهای بیشتری توی مسابقات فوتبال به دست میاد و رقم‌های عجیب و غریبی معامله میشه. خلاصه وکیل بیرانوند و خود بیرانوند با باشگاه پرسپولیس مذاکره کرده بودن که مبلغ قرارداد بیرانوند رو افزایش بده. اما از اون طرف باشگاه پرسپولیس چون عموماً مدیران ورزشی توی این باشگاه نیستن، نمیتونن تصمیمات ورزشی بگیرن و تصمیمات معمولاً سیاسی رقم میخوره. در باشگاهی مثل استقلال و پرسپولیس موافقت نکردن با این مبلغ قرارداد بیرانوند. بیرانوند به خاطر اینکه هیئت مدیره باشگاه پرسپولیس رو تحت فشار قرار بده اومد فسخ یک طرفه کرد قراردادش رو، که البته این فسخ هم کاملا اونجوری که من صحبت کردم با 1-2 تا از وکلای فوتبالی که حالا با من رفیق هستن و بررسی میکنن، گفته بودن که فسخ قرارداد بیرانوند کاملا غیر قانونی هستش، چون 90% قراردادش رو پولش رو بهش دادن و اگر
این فسخ قرارداد رو انجام بده. اتفاقی که برای مهدی طارمی چند سال پیش رقم خورد که تو ریز اسپورت اگر اشتباه نکنم بود و توی باشگاه ترکیه هم بازی میکرد، 4 ماه محرومیت برای بیرانوند خواهد داشت و این قضیه ضربه میزنه حتی به تیم ملی فوتبال ایران و عملا 4 ماه بیرانوند محروم خواهد بود و این حرکتش به نظر من یه حرکت ناشیانه‌ای بود. حالا رفتن با باشگاه استقلال صحبت کردن و یه رقم قرارداد عجیب و غریب 120 میلیاردی پیشنهاد شده. یعنی اینو شما بذارید جلوی مرغ پخته خندش میگیره. یعنی اون کسی که باید بیاد این پولو بده یا پول دزدیه یا پول احتمالاً پیدا شده که قراره این مبلغو بدن. چرا؟ چون بودجه باشگاه استقلال برای یک فصل 500 میلیارد تومنه. چجور 1/5 بودجه کل باشگاه رو میخوان بدن به یه بازیکن فوتبال؟ و اگر این اتفاق هم بیفته اصلا نظم تیم به هم میخوره. بازیکنی که مبلغ قراردادش 15 میلیارده 20 میلیارده میگه من چرا باید 20 میلیارد بگیرم، ایرانوند بعد 100 میلیارد بگیره. و چون توی ایران به حال همه میگن ما در یه حدیم، کریس رونالدو یارو نیست، مال نویر که نیست که، میگن ما همه در یه حدیم، حتی اون بازیکنای ملی پوش. و این تناسب قراردادی اگر منطقی نباشه نظم تیم هم به هم میخوره و کاملا مشخص هستش که این قضیه از طرف هیئت مدیره باشگاه استقلال قابل توجه برای بچهای استقلال و طرفدارانتون این قضیه سیاه‌بازی بیش نیست و مطمئن باشید که باشگاه استقلال حتی حالا گفتن که البته گفتن نمیدونم هواپیمای زاگرس این ور اونور حاضر این مبلغ 100 میلیارد رو بده. باشگاه استقلال بدهکارایی داره که 10 سال پولشون رو نداده. بازیکن‌های فوتبال خودش که فصل‌های قبلی قرارداد بستن هنوز قراردادشون رو کامل پرداخت نکرده. چجور میخواد برای بازیکن جدید 100 میلیارد تومان بده؟ ماجرا از این قرار هستش که کریمی که مدیر عامل باشگاه استقلال هستش نقشه‌های عجیبی رو برای باشگاه استقلال کشیده. اما مطمئن باشید که این آدم دوام نمیاره و سال گذشته باشگاه استقلال گرونترین باشگاه ایران بود چون مبالغ زیادی رو خرج کرده بود. بعد فراد مجیدی نموند توی این باشگاه، ساپینتو رو آوردن و ساپینتو هم نتونست نتایج خوبی رو بگیره و رفت. اما برای علاقه‌مندان به فوتبال باید بگم که مذاکرات جواد نکونام هم با باشگاه استقلال جالب بوده. درست شب قبل از فینال جام حذفی بدون در نظر گرفتن نتیجه فینال جام حذفی توی هتل اوین هیئت مدیره باشگاه استقلال پشت ستونها نشون که پشت ستون که کسی نبینتشون با جواد نکونام وارد مذاکره شده بودن و قبل روز سه‌شنبه اگر اشتباه نکنم اونجوری که من گفتم و اصلا اینا میدونستن که قرار نیست ساپینتو بمونه در باشگاه استقلال. ساپینتویی که میگفتن که مدام مست بوده، مست میومده سر تمرینات، بعضی از بازی فوتبال رو نمیدونم مشروب میخورده، این چیزاش که حالا گفته میشه حتی موقعی هم که میخواسته از ایران بره انقدر مست بوده از پرواز جا میمونه و اصلا اجازه پرواز بهش نمیدن. گفتن تو اصلا با این حالت اگر بخوای بری سوار هواپیما بشی ممکنه حالا اتفاقات دیگه برات بیفته. هواپیمایی که نمیتونه فرود اضطراری بکنه و به خاطر همین بعد چند ساعتی و حالت بهتر بشه که بتونی از باشگاه بتونی پرواز بکنی و دیگه بره از باشگاه استقلال که الان رفته قرارداد دیگه بسته. جواد نکونام هم یعنی قراردادش رو از قبل و دیل‌هاش رو از قبل بسته بوده با باشگاه استقلال و علت این که ممنوع کار هم بوده و مجوز بهش نمیدارن گویا با تیم فولاد توی بازی برگشت مقابل الهلال عربستان قرار بوده که بازی بکنن، بازی که استقلال فولاد 1-0 باخت و چون مطالباتش رو نداده بودن روی نیمکت باشگاه فولاد نشسته بود و این قضیه باعث شده بود که بگن که آره این بازی ملی بوده، حیثیتی بوده، جلوی عربستان بوده و به خاطر همین خواستن محرومش بکنن و اجازه ندن که قرارداد رو ثبت بکنین که علیرضا دبیر وساطت میکنه با بیت رهبری و حکم حکومتی میگیرن برای اینکه بتونه جواد نکونام بتونه حالا توی یه باشگاه فعالیت بکنه، حالا استقلال حالا یا هر تیم دیگه‌ای و مجوز فعالیت بگیره. اما ماجرای بیرانوند هم همینه، یعنی منطقیش هم این هستش که رقم قرارداد بیرانوند هم افزایش پیدا بکنه. تهش هم این هستش که پرسپولیس دوباره میاد و
با علیرضا بیرانوند میشینه سر یک میز و رقم قرارداد رو افزایش میدن و دوباره برمیگرده به باشگاه پرسپولیس. و تصمیم منطقی هم این هستش، چون من شنیده بودم که یه سری از لیدرها و طرفداران باشگاه پرسپولیس قدیمی پرسپولیس هم تهدید کرده بودن علیرضا بیرانوند رو که اگر توی باشگاه پرسپولیس نمونه براش احتمالاً مشکلات عجیب و غریبی رو پیش خواهند آورد. و از اون طرف حتی پیشکسوت‌های باشگاه استقلال هم گفته بودن که بیرانوند باید برگرده به تیم خودش و میدونید که اگه بیرانوند بیاد تو باشگاه استقلال 2 تا سوتی بده همون طرفدارا هوادارا دهنشو جر میدن، میگن این پرسپولیسی بوده اومده استقلال که تیمو خراب بکنه، مثل پرسپولیس نیستش که پشتش بیان قرار بگیرن و ساپورتش بکنن. دعوا همه این اتفاقات بر سر پوله و همه این اتفاقات برای این هستش که علیرضا بیرانوند قرارداد خودش رو افزایش بده و مطمئن باشید که به نتیجه در طول این چند روز آینده، شاید هم امروز فردا، خواهد رسید. فقط میخوان هوادارا رو بندازن وسط و با احساسات هوادارا بازی بکنن تا بعدش بتونن کیسه رو شل بکنن و بیرانوند دوباره برگرده به باشگاه پرسپولیس. کل ماجرا از این قرار بوده. در صورت حالا شاید هم اتفاقات عجیب غریبی بیفته، یهو سر از باشگاه استقلال در بیاره، یکی پول دزدی پیدا کنه بخواد بده و اتفاقات این تیپی بیاد جلو که اونو فوتبال و فسادهای پشت پردهش. مرسی که تا این لحظه با ما بودید. اگر دوست داشتید کانال یوتیوب برنامه پشت پرده رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و برای دوستان خودتون به اشتراک بذارید. ممنون از شما.